شست جمع میشه پشت دست و این 4 تا انگشت رو فقط روی دف نگه داریم روی پوست. طرز گرفتن این دفه یعنی باید بتونی هر کاری باشه این از این قانون بید. ولی ما طبیعتا اینجوری نخواهیم زد. چند تا تکنیک هست برای اینکه بتونیم کنترل دفعه به دست بگیریم. یکی این حرکته. یه مطلب دیگه، من وقتی الان دارم بهتون درس میدم یا روی استیج میخوام ساز بزنم لبه صندلی میشه، من هیچ وقت اینجوری ساز نمیزنم. چه تو خوانندگی چه تو نوازندگی معمولا باید کاملا عمود بشینیم و چون تسلطمون نسبت به دفعه بیشتر میشه. این حرکت فقط موقع برگشت مواظب باشیم که صورتتون بعد ببینید زاویه‌ای که این دفع برای من داره، من حالت طبیعی دستم وقتی میاد بالا می‌بینید وقتی دفع رو میگیرم یه زاویه‌ای تقریباً 30 درجه با بدنم داره و بعد از مرکز بدن من شروع میشه و این دست راستم وقتی میخواد بیاد بالا حالت طبیعی اینجوری نباید باشه، اینجوری نباید باشه، یعنی حالت طبیعی انگار که هیچ چیزی دستم نیست، ریلکس، هنوز جا داره که ریلکس تر باشه. پس اینو اونجا که میتونیم تمرین کنیم تو زوایای مختلف کاملا عمود ببینید. حرکت بعدی ممکنه زیر سخت بشه و فقط با شست میگم بدون دفع بعد به سمت مخالف شما حرکت این هم به سمت بیرون این انگشتر من کنیم همین شرط باشه روی دفع بعد بتونیم ببینیم دفع ند بالا سرتون بحث این که بیاد بالا جریان خون باعث میشه که از شب خسته میشه. پس همیشه دفع پایین نگه میداریم روی دفع ببینیم یک روی دفع شستمون رو قرار میدیم جوری که میخوایم کونز وارد بشیم. این حرکت دست راستمون حرکتی چرخشیه. تمرینی هم که براش داریم روی میز جلوی میز کارتون میتونید حرکت کنید برای هر دو تا دست. این حرکتی که من دارم و این اگه حرکت درست باشه جوری که داریم فینگو باید بزنیم این میتونه تند بشه و بعدا میتونه ریز بشه. کسایی که نمیتونن ریز بزنن یه دلیلش اینه که این حرکت درست انجام نمیشه. برای دست چپ هم همین. این مهمه برای این دو تا انگشت ببینید من چپ میشه. یعنی من زمانی که دست بزنم ریز میخوام بزنم انگار اینجوریه. ولی اون مقدار شست. حالا انجام بشه شما مطمئن بشه از الان تا فردا میتونیم بدونیم که خسته بشید دست چون حرکتی نیست که فشار روی دست باشه. اینا که دارم میگم فقط برای اینکه درست تکنیکتون درست باشه و من بتونیم سرعت بگیرم. ها دست کاملا ریلکس میاد میشه ببینید نه موچم خمه نه از این وره کاملا صاف. حرکت اولی که داریم تومه. فقط اگه انگشتر داریم ممکنه آسیب به دفع برسونه ولی اگه مهم نیست براتون لازم. چطور از انگشتر چند کلاست. ما وقتی ضربه میزنیم یعنی انرژی رو داریم وارد میکنیم. چند مدل میتونیم از انرژی رو از دستمون خارج کنیم. میتونیم بیاد نوک انگشتا درسته؟ میتونیم بیاد روی بند اول، روی بند دوم، روی کف دست. درسته یا نه؟ جوریه که من با تغییر انگشت‌ها میتونم صدای مختلف با فقط یک ضربه. نوک انگشت، بند اول، بند دوم، کف دست. دقت کردین؟ اینو بعد به مرور تو دستتون جا بندازید. و الان 4 تا صدا داشتیم. حالا انگشت‌ها که ببندیم و هدایت کنیم روی نوک انگشت این میشه.
روبند اول، روبند دوم با همون فاز، با همون فشار با 3 تا مدل تون داریم. دقت کردین؟ جای در واقع انتقال انرژی رو تغییر میدیم، نه؟ به این شکل، یعنی فقط باز میکنیم این انرژی از کجا تغییر بشه. تا اینجا شد چند تا تون؟ 3-4 تا تون میتونیم داشته باشیم، نه؟ این برای اینکه بخوایم نوانس بدیم به سازمون، از زیر به بالا، از خیلی کم با همون فشار. حس کردیم؟ تازه من هنوز هیچ فشاری نیاوردم که والیوم رو تغییر بدم. حالا بک یعنی کجاست؟ بند اولی. جواب نمیدونی. روی بند اول بعد فشار بیشتر کنم، نه؟ این همون فشار بود که تون میزدم باز میشه شبیه بکه ولی هنوز بک نیست. دیدین چی شد؟ یعنی فشاری که ما روی تون میذاریم کمتر از فشاری که روی بک میذاریم. حالا این اگه بخوایم بزنیم چی نباید بشه. حالا چیکار کردم؟ انگشتامو کاملا رها دارم میزنم. یه کنترل خیلی کوچیکی که باید داشته باشیم روی دست. گفتم باید صدا رو از عمق ساز در بیاریم. زمانی که از سطح میاد میشه این. بدون کنترل ها از کجا میاد این صدا؟ کنترل انگشتام. کنترل یعنی اگزاجریشنش میشه این حالت من دارم ولی با خیلی تایم خیلی کوتاهی و نیاز به فشار نداریم. یعنی با این حالت ما میتونیم تا یه هفته فقط آب و غذا به اون برسونم ساز بزنم. دسته نمیشه. این نیست. به شما. یعنی سعی کنیم ریلکس روش ساز بزنیم. این از جایی که میخوام فشار بیارم رو ریز مثلا و خودشو نشون میده، جلوه میده. پس یاد بگیریم خیلی لطیف ساز بزنیم. از حالا شروع کنیم فقط تون. 4 ضرب ها. 1 با هم. بک میزنیم. بکمون چی بود؟ دوست داریم تون چی بود؟ 1 2 3 4 دقت کنیم من زمانی که بک میزنم جای تون بک میزنم. این توم هم این بک هم. اینو سعی کنیم تو دستتون جا بندازیم. دقیقا تو همون باز میشه. مثل در واقع انرژی رو ما میاریم به بند اول بندیم. 1 سکوت 3 بک 4 بک.
چاپ ما چجوری میزنیم؟ درست یادتون باشه توی هر حالتی ما کاملا اول دفعه میگیریم، کاملا باز میکنیم دست رو، این سه تا انگشت رو جدا میکنیم از هم. ببینیم چجوری حالت دستم کاملا باز چسبیده به همین کنشتا. حالا خیلی آروم بیانیم بچند بیرون میدم باز. ببینید کجا میاد دست من؟ کاملا میاد داخل، اینجا نمیاد، نه اینجا نیست، کاملا داخل. فقط فکر کنیم یوگا داریم کار میکنیم، نه؟ باز این هیچ گونه شما این 3-4 بار که انجام بدید باره انجامش میتونه بشه تا کجا باید بیاد پایین دقیقا همین که اووردیم قبلا بهش آشنا کردیم. حالا تیالو کمی بلدیم، نه؟ زمانی که چپ نمیزنیم میبندیم انگشتا رو، منتها نه روی پوست. ببینید یه فاصله ای داریم باش، این باز نباید بمونه چون بعد اینجوریه. یه بعد باشید من خودم کاملا میبندینش ولی روی پوست نه، چون روی پوست باشه این صدا رو میبینیم. ما اینو میفهمیم. حالا ببین من تا میزنم، بک میزنم و چپ. زنجیر به هیچ شما به پوست نمیخوره. از اینجا من میخوام دونه دونه نفر یه توم یه بک یه چپ بزنیم. خب بک و بازتر. ببینید صدای زنجیر نباید بیاد. زنجیر رو می‌بینید؟ آره باید کاملا عمود باشه. کنترل. یه حالت مدیتیشن داره. میشنوید شما. ببینید که زنجیر داشته باشه. کنترلش کنید. ببین بک کاملا جایی که تو میخوره. اینو تمرین کن. خب ممکنه سخت پیش داره. اون بک. اینو حتما سعی کنید که بک رو اینجا بزنید. حالا من بعدم بهتون میگم بک مختلف داریم. برای جای عمود میگیریم میخوره کاملا عمود. ببین یه ذره اینجا بشه از این رسید به این.
بذاریم دیگه بعد کنه بزنیم این خیلی راحته، فقط خم میکنیم. این هم همیشگی نیست، چون فشاری که رو مچ هست زیاده، بعد مچ درد میگیریم. دفعه همیشه نباید اینجوری گرفت. تو این حالت زیاد فشاری نداریم، نه؟ این همه چند نیم ساعتی گرفتیم دستمون خسته نشدیم. ولی فکر کنین دفعه باید اینجوری بگیریم. هم گرفتنش هم در دست درد میاره، ولی تو این حالت بعدم باید کاملا ریلکس باشه. همه تو بیماری کنیم. سوال چیزی هست تا اینجا برای این؟ فقط یه مورد بک، بعضی اینجا میزنن، بعضی با یه انگشت میزنن و بعد ببینیم همون چیزی که بهتون گفتم انرژی رو از هر جا ما بدیم جنس صدایی تغییر میکنه. این نه بکه نه تومه، هیچی نیست. کارش چیه؟ بک صدا نمیده، نه؟ یه جنس صدایی صدا در بیاری. این برای اینه. چهار تا بک بود دیگه، نه؟ منطقه بیم نمیگم بک، این میانه است. امروز بهش میپردازیم. یکی از چیزایی که باش میشه ریزد برای دفعه حلقی. چون جنس صدای پوست با این فرق میکنه. ما تو پوست 4 تا انگشته. این صدا رو میده، نه؟ اونم میشه چرخش 3 تا انگشت. حالا نمیخوایم بزنیم، ولی فقط بهتون میگم ریز یه مدلش اینه. یکیش اینه. این 2 تا جنس مختلف داره. دستان هی تغییر میکنه، نه؟ امروز میزنیم، سعی میکنیم که با ریتم بزنیم، فقط خسته نشیم انشالله. سوال چیزی نیست اینجا؟ من یه سوال داشتم. این بک خوبی که صدای خوب بده، کشش خوب هم داشته باشه، با بند اول انگشتتون نه، با هر چی میتونه باشه. ببین بودی شما من گفتم انرژی رو چجوری تخلیه کنید تو انگشت. هر کدوم از اینا میتونه یه جنس صدایی بده. بک اینو که انگشته من فقط باز کردم دستم. این تومه، ببین قشنگ بمه، بیسه میکنه. حالا باز میکنم با هم فشار یه لول میبرتت بالا، یعنی یه در واقع یه درجه کوکتون بیشتر توم با هم فشار. برای بک خوش صدا تو باید اینو در بیاری، یه ذره بیشتر فشار بهش بدی. نه این توم شده، اینم یه ذره فشار بیشتره. حالا استپ وسط رو برمی‌دارم میشه توم. در واقع بک شاید 20 تا 30% فشاری که من بیشتر وارد می‌کنم. خب ولی یه موقع بک های پیچ ترین بک هم میخوام اینجا فرق می‌کنیم. با این 2 تا انگشت کنار به اینکه چی میخوام بزنم و بعد چون معمولا چون دف خودش صداش خیلی بلنده، همون اول گفتم لول وقتی بیاریم پایین، لول صدایی رو بیاریم پایین، صداهای بیشتری میشنویم. خودتون 2-3 مدل توم میتونید بشنوید، کما که شنیدید. بک همینطور. پس چی شد؟ به فرض مثال همین ریتمو که من دارم
چون همخونی داره این نیست. حجم و همون اگه دقت کنی انگشت پایین من این تکنیک رو داره، اینو داره، این از دایره اومده وارد این ساز شده. مثلا تو حجم زیاد، چون این ساز رو 20 نفر میشنن با هم میزنن، مثلا کاربردی نداره، اصلا شنیده نمیشه نه، ولی خارج از محدوده موسیقی ایرانی که وارد این ساز شده. بهتون میاد میزنم بالا. مثلا داگین کاتگین داتیکتی کاتگین نگن کاتگین داتیکتی کاتگین داتی دا. اون هند، کامپوزیشن های هند. خب من امروز میخوام یه چیزی یادتون بدم. اون فرماتی که من خودم برای ایمپرووایزیشن به شاگردا یاد میدم برای آموزش. اینه که همه بلدین، سیاه دو تا چنگ، یه چنگ دو تا دولا چنگ، خب 4 تا دولا چنگ دیگه چی بزنیم؟ اینا رو بلدین بزنین دیگه نه؟ این میشه یک و دام دادا، یک و او، یک سه چهار، یک دو سه چهار، یک دو چهار. خب اینا رو میزنی برام. جای اینا شما اینو در نظر بگیرید. اینو من میگم توم، این بکه، اینم کف چپ ها. هر جور دوست داریم بزنید. توم بک. اینجا میتونه هر چیزی بیاد. روی اینا فقط چپ میاد. اینا که چپی نیستن در رو توم یا بک میزنید. فرمتی که همینه، یعنی زیاد نمیخوام شروع کنم. حالا با شما کدوم رو زدیم؟ دومی اینو دو تا از این نه؟ یادته؟ بزنیم من شما ببینیم میشه متوجه شدین؟ توم بک چپ، توم بک چپ، توم چپ بک چپ، توم چپ چپ توم چپ. یک دو سه چهار. حالا این که با توم شروع شد جوابش میشه چی؟ بله. ما تو موسیقی یه سوال داریم یه جواب داریم. تو فرهنگ ما هست این کانورسیشن، تو موسیقی ما هست. پس چی میشه؟
دگه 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 دیداد. حالا اینجا اولی میزنیم توم چپ چپ توم چپ چپ دم دگه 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 دوداد ها. با تغییر توم و بک هر کدوم از اینا جمله‌مون تغییر میکنه. فقط با تغییر میبینید توم به بک بک به توم. همین. یکی از خاصیت‌های این سازه. ها گوش کنید. این کلش چیزی که امروز با شما صحبت این میشه چی؟ این میشه A این میشه B این میشه چی؟ C. آفرین داریم A, B, C, C درسته؟ میبینید همه A, B, C, C در واقع A, B یه جمله است C هم که خودش تنهاست حالا این A, B رو میگیم یک یعنی در واقع A, B بعد خود این A, B ما به این میگیم چی؟ تیم یعنی تیم اصلیمون اینه این میشه اولین ایمپرووایزیشنی که ما داریم A, B تیم درسته؟ حالا بار اول همه اینا با تومه با جمله دوم با بکه یادتون میمونه؟ حالا دو تا آخریه بک شد نه حالا چی شد A, B تیم بعد درسته حالا چند میزان شد یعنی میتونیم با تغییر فقط توم به بک به توم همین یه فرمت رو یه رو بزنیم ها حالا شما تصور کنید که این بشه C, C, B, A چی میشه؟ نه حالا مثلا این چیز همجوری پشت هم دارم ما توی جوری که من درس میدم من احساس میکنم که من باکس دارم الان چند تا باکس دارم؟ 3 تا باکس دارم که یکیش 2 بار تکرار شد حالا میتونه باکس 4م هم یه چیز دیگه باشه اون دیگه بستگی به ذهن خلاقتون داره اینا ساده ترین فرمت های این نوت در واقع ریتمی که ما داریم میتونه خیلی پیچیده تر از این باشه میتونه خیلی ساده تر از این باشه ولی میذارم تو باکس اول هم هست A, B, C, D ها بعدی چیه؟ A, B, A, B, A, B, C, D ها بعدی چیه؟ C, D, C, D, A, B, C بعدی چیه؟ B, C, B, C, A, B, C, D ها این دارم فقط یه بخشش رو جدا میکنم باقیش رو سر جاش نگه میدم این یه فرمته دارم فقط ذهنیتتون رو باز میکنم برای اینکه چجوری ما بتونیم ایمپرووایز کنیم این یه فرمته خود چی ما داریم انگار بزنیم جلو آینه چی میشه B C B A الان بزنیم مثلا اینو بزنیم C C B A زدیم ها انگار جلو آینه میذاریم بعد همه اینا سوال با توم جواب با بک تازه هیچ همش اضافه نکردیم نه ریزه نه هنوز دوبلش کردیم تو موسیقی هندی فرمتی هست 1 و نیم برابرش هم میکنن که در واقع 3 تا میشه که نیاز نیست برای موسیقی ایرانی ولی در همین حد بدون کافیه از همه اینا مهمتر اینه که شما بدونیم ما داریم الان چه ریتمی داریم میزنیم بگین 4 تاست دیگه 4 تا 1 4 حالا فکر کنیم دیمون هست اینو بلدین دیگه نه؟ این همه یاد نگرفتیم ما توی فضای شما اینو یه گرد در نظر بگیریم ها یه نوت سیاه در نظر بگیریم یه دونه ضربه‌ای که من میزنم به ساز خب ضربه بعدی که میگیم 1 و 2 ها این فضای 1 و
یه دایره من میکشم که قشنگ ببینید وقتی میگیم 2 چهارم یعنی این میشه الان اون چیه؟ اون اینه 4 قسمت مساوی تقسیم کردیم درسته؟ این اینه به 3 قسمت مساوی یعنی اگه بوده 1 و 2 و این میشه 1 2 3 1 ها یه فضا رو به 3 قسمت 1 2 میشه 1 2 3 1 1 2 3 2 3 به جای 1 و 2 و 1 2 3 2 و 1 2 3 حالا میزنیم دوم دا دا دو دا دا دو دا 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 دوم ها یعنی میزنیم A B C G دا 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 این فرمت موسیقی هست دا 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 دوباره اینو زدن الان دوم دا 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 فرق میکنه با حسش کردیم دا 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 حالا ضد ضرب زمانی که شما ضرب اول رو در واقع سکوت میدیم ضرب دوم رو ضرب حالا اونم بهش میرسیم سنکوب هم اینه که ضرب اول قوی نمیزنیم ضرب دوم رو قوی میزنیم ضربی که جای ضرب قوی سکوت بیاد میشه ضد ضرب جایی که باید ضرب قوی زده بشه ولی ضعیف زده میشه جایی که ضعیف قوی میشه چی سنکوب اونم بهش میرسیم اون یکیه نمونه حالا تو همین درس این یاد گرفتین یا سخته براتون؟ یه بار فقط خودش رو بزنید خودش میشه ولی این دوتا رو نوشتم از بتونیم فرق اینا رو ببینیم این میشه دیده دا 1 2 4 1 2 3 1 2 4 1 2 3 1 2 4 1 2 3 1 2 4 1 2 3 ششتم رو زدیم تا حالا ششتم چیه؟ یک دو ضربه ترکیبیه توی یه رفت برگشت ما 3 تا چنگ میزنیم 1 2 3 4 5 6 1 و 2 و 1 2 3 4 5 6 این اینه جای سیاه 3 تا چنگ گذاشتیم ها جا افتاد اینو
جاش میذاریم جای یکی از اون سیاهایی که اون تحت داشته میشه 1 و 2 و 3 و 1 2 3 1 2 3 1 2 3 با هم ذهنتون رو خلاقیت پیدا کنید. حالا این 4 تا شده، این شده 3 تا. اگه 5 تا بشه چی میشه؟ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 4 5 1 2 1 2 3 4 5 1 2 1 2 3 4 5 1 2 1 2 3 4 5 3 1 2 1 2 3 4 5 4 1 2 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 حالا اینا رو چجوری بزنیم؟ چپ چپ بسته به نوع تکنیکی که دست اونجا راحت ترینش راست چپ راست
تا 6 چی میشه؟ 3 بود 1 2 3 6 میشه چی؟ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 یا اینو میزنیم یا کدوم باید چه راست شب راست شب راست شب 6 تا چی میزنی؟ 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 خب دست میشه چهارمون چی بود؟ فقط دو لنگ خود جنسش لنگه ولی وقتی میاد تو دو چهارم دیگه بهش نمیگیم لنگ
جای یک ضرب ما هر چند مقدار هم عدد میتونیم بذاریم. و بعدم حالا من دقیقا تو ذهنم میدونم وقتی یه قطعه رو میدونم که تو چه سرعتی میتونم بزنم، نه منیج میکنم خودم رو که به فرض مثلا اگه قراره همچین تکنیکی بزنم تو چه سرعتی بزنم که بتونم بزنمش. نه الان شما بالاترین سرعتی که تو 8 میتونیم بزنیم مثلا اینه، بر اساس این منیج میکنی که میشه این میشه مترونومتون، درسته؟ که میشه تا چهار میشه پنج، یک دو سه چهار پنج، یک دو سه چهار پنج تا شش، یک دو سه چهار پنج شش، یک دو سه چهار پنج شش هفت، یک دو سه یک دو یک دو یک دو سه یک دو یک دو هشت، چی میشه؟ یک دو سه چهار پنج شش هفت، یک دو سه چهار پنج شش. گرفتیم زمان رو دارم تقسیم میکنم، اونم کجا؟ فقط تو 2 تا ضرب آخر. یعنی شما خیلی ساده برگزار کنی میشه این تا این آپشن هم داریم اضافه کنیم، میتونه این قضیه اینجا اتفاق بیفته فقط تو ضرب آخر. اگه چون تو 2 تا ضرب راحت میتونیم منیج کنیم زمان برای کسایی که مبتدیه، یعنی واسه تمرین. بعد این کاری که الان کردم میتونی هر جا اتفاق بیفته بشه دوم دب دب جای این 2 تا بیاد، این یه چیز این مثلا این بیاد رو سی بمونه، میشه A B A. تمام اون کامپوزیشن چیزی که ما داشتیم از 3 تا چند بود تا 8، البته 9 و 10 و 11 اینا رو میتونیم داشته باشیم. یعنی حالا یعنی 9 که میشه 1 2 3 1 2 3 1 2 3، 10 میشه چی؟ میشه 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3. اینا چیزی که بعد یعنی در واقع من میام همون قالبای پترن ریتمی رو میذارم اونجا، شما میگی لنگ منم میگم لنگ، ولی تو این فاصله توی یه ضرب میخوره. نه خب ریتمای لنگ چیه؟ همه میدونیم نه؟ یعنی ما کلا 3 دسته ریتم داریم. ریتمای ساده که امروز یکیشو کار کردیم، ریتمایی که به 2 4 8 قابل تقسیم هستن کما که دیدیم، ولی تو قالب ممکنه به تقسیمات ریستری هم برسیم. مثلا زمان دیدیم که 5 4 3 اینا همه چی قابل تقسیم. ریتمای ترکیبی هستن که به 3 6 12 قابل تقسیم، مثل 6 8 که 2 ضربی ساده است، کمایی که ما انجامش دادیم 1 و 2 و 1 2 3 4 5 6 2 هشتمه اگه باشه 3 3 3. ریتمای ترکیبیه که در واقع از جمع دو یا چند ریتم ساده و نامساوی 2 2 3 2 3 2 2 3 نمیدونم 4 3 حتی 9 هشتم اگه باشه 4 3 2 این دیگه ترکیبی نیست، میشه لنگ 1 2 3 4 1 2 3 1 2 1 2 3 4 1 2 3 1. تو موسیقی ترکی زیاد داریم از این، تو موسیقی ما خیلی کمه. تنها 9 هشتمی که ما داریم اندک اندک اونم 3 2 3 1 2 3 1 2 3 1. این از این 2 تا ریتم دیگه داریم، ریتمای تزمینی دوری که در واقع از شعر ادبیات میاد، اوزان وزنی که تقریبا ما فراموش کردیم تو موسیقی قدیم ایران بوده و موسیقی ترکیه ادامه میده، موسیقی هند هم دارن دوری که ریتمی که ما داشتیم به اسم ما الان مثلا تو آفریقا داره اجرا میشه به اسم کلابه. تو موسیقی ایران بوده چی؟ تنن دور بهش میگفتن شادیانه، برای مثلا جشن و پایگیری. تو موسیقی هند همینو دارن، یعنی می‌بینیم ریتم چیزیه که همه جا هست، شباهتی، ولی خب تو ایران به دلایلی حذف شده این فرمت و مثلا 100 ساله که این نوع نگرش به ریتم اومده، محدود بوده ریتم ایران. ولی تو ردیف می‌بینی مثلا داریم که از هم دوریه هم تو شعرمونه یه دوره تو ردیف میتونیم پیدا کنیم هنوز اون دوره رو.
یه فرمت ریتمی دیگه است که در واقع مال مربوط میشه به موسیقی آفریقا که بهش میگن پالی ریتمیک. چند لایه ریتم همزمان، کاری که امروز ما خواستیم بکنیم به صورت خیلی ابتدایی. یعنی یه نفر، یه گروه از شما اگه 2/4 بزنه، یه گروه دیگه این فرمتایی که ما داشتیم تقسیمات داخلی رو بزنه روی هم یه چیز دیگه میشنویم. یعنی مثل در واقع تنظیم‌های کلاس موسیقی کلاسیک که می‌بینین چند خط میره، ریتم هم به همون شکل امکان داره. ما حالا مثلا یه نمونهش رو با تنبک نشون میدم. کاری که مثلا با دف میشه انجام داد ولی اونقدری جلوه نخواهد داشت. مثلا تنبک دست راست هم داره 4 میزنه، 1 2 3 4 1 2 3 4. بعد دست چپ هر چی میتونه همزمان هم میتونه حرف بزنه. ها 3 1.5 برابرش کردم که تو موسیقی ما نیست، 2 برابرش کردم، دوباره 1.5 2 رسید به این صورت. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5